گوشی منه. بیا دیگه. بیا دیگه، چرا زل زدی به من؟ با بیرون از پاکستان میشه تماس گرفت؟ آره میشه. باید کدشو بزنی. مگه قبلا تماس نگرفتی؟ تو اینجا توی اتاق حمزه چی کار داری؟ چیزی نیست مامان. میخواست یه تماس بگیره، همین. اومده بود گوشیمو میخواست. با کی تماس میگیری؟ با هیچ کس. ولی حال تو که الان گفتی میخوای با یکی تماس بگیری و خیلی مهمه. چی داری میگی؟ مگه قبلا قبول کرده که الان قبول کنه؟ این خانوم مثل آب خوردن دروغ میگه. به هر حال تو هم اینجایی، منم اینجا، پس میبینیم. چی شده حاله؟ همین الان گفتی میخوای تماس مهمی بگیری. با کی میخواستی حرف بزنی؟ با بابام. چرا؟ با بابا چه حرفی میخوای بزنی؟ چی کار میکنی مامان؟ آرومتر؟ آرومتره چی؟ باید بفهمیم این باباش چه حرفی میخواد بزنه که یواشکی گوشی لازم داشته. دیگه نمیخوام حرف بزنم. حاله؟ یعنی چی دیگه نمیخوای حرف بزنی؟ بیا تو حرف بزن. من چه حرفی بزنم آخه؟ بهش بگو چرا اون روز مراسم عقد به هم خورد. تو خودت شاهدی نه؟ بهش همه واقعیت رو بگو. حالا صبر کن. کجا؟ مامان اینجا چه خبره؟ چرا من حرف بزنم؟ مگه با عمو نفیس حرف نزدین شما؟ الان از من بازجویی میکنی؟ شماره رو بگیر، با عمو نفیست حرف بزن، همه چی رو بهش بگو. اگه آقای محترم تلفنش رو جواب بده، مگه قبلا به کسی گوش داده که الان گوش بده؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.